عرض کردم اونایی که اهل عربیت هستن متوجه هستن این لام قسمه، یعنی این اختصار واللهیه، یعنی به جای واللهی این یک تأکید، آخر کلمه هم نون ثقیله، تأکید ثقیله. خود ماده جهد اجتهاد به معنای اینکه شخص هر قدر ازش میاد همت میکنه. با لام قسم، با نون تأکید پیغمبر خدا فرمودن ائمة الکفر و اشیاع الضلاله لیجتهدن رو نسبت به این دو طائفه دادن. یکی سرکرده ها که اسمشون ائمة الکفر گذاشتن، یکی اون دنبال روا که اسمشون اشیاع الضلاله گذاشتن. اینا کارشکنی میکنن، دروغ میگن، آدم میکشن، شکنجه میکنن، حبس میکنن، اعلامیه میدن،